عرض سلام و وقت بخیر دارم خدمت هنرجویان عزیز. امیدوارم که اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و آماده باشید برای یه قسمت دیگه از پکیج آموزشی تیردیمکس. خب من یه سری توضیحات رو میدم قبل از که بریم سراغ متریال و بخش مقدمات متریال. اینکه شما گاهن یک صحنه رو باز میکنید و وقتی میخواید صحنه که خودتون مدلش نکردید صحنه آماده است باز کنید و اون رو متریال بدید، ممکنه با ارورهایی مواجه بشید در مورد تکسچرهای متریال. در قسمت کاستامایز، در قسمت کانفیگور پروژکت پث، یا اگر که مستقیما کانفیگور اکسترنال فایل بود اون رو میتونید انتخاب کنید. این گزینه رو میزنید و توی این قسمت از اکسترنال فایل میاید آدرس جدید تکسچر هایی که برای متریالاتون هست رو اد میکنید. اد رو میزنید، آدرس ازتون میخواد، آدرس رو بهش میدید و بعد یوز پس رو میزنید. خب این از این بخش. کار دیگه ای که گاهن لازم انجام بدید وقتی با موتور رندر کرونا کار میکنید، اگر صحنه رو باز کنید که متریال ها با متریال های ویری ساخته شده باشه یا متریال های مختلفی باشه، میتونید اونها رو تبدیل بکنید به متریال کرونا. و قبلا هم بهتون گفتم اینجا یه دونه کرونا کانورتر هست که وقتی میزنیدش براتون باز میشه و میتونید با استارت کانورسیشن اونها رو تبدیل بکنه. ببینید که متریال ها، مپ ها، لایت ها، همه هر چیزی که توی صحنه هست رو براتون تبدیل میکنه به کرونا و کلا صحنه‌تون رو به صحنه کرونا تبدیل میکنه. اگر توی تولبارمون کلیک بکنیم و کاستمایز رو بزنیم، توی این بخش کاستمایز در قسمت تولبار اگر ما این دکمه نیو رو بزنیم میاد که یه اسم برای دکمه‌مون انتخاب کنیم. من میخوام یک آیکون، یک دکمه، یک ابزار جدید توی این تولبارمون ایجاد بکنم. مثلا اسمش رو میذارم کامرا و اوکیش میکنم. این رو اینجا بر من ایجاد کرد. این دکمه رو برای من ایجاد کرد. میتونم اون رو هر جای صحنه که میخوام قرارش بدم. من این دکمه رو جابجا کنم بذارم اینجا. این رو میبندم و از قسمت اسکریپت روی اوپن اسکریپت میزنم، روی ران نمیزنم، روی اوپن اسکریپت میزنم و من حالا اسکریپت کامرا رو باید پیدا بکنم. اسکریپت رو انتخاب میکنم و اوپنش میکنم. یه کنترل آن میزنم و کلش رو انتخاب میکنم و میکشم با درگ و روی این دکمه رهاش میکنم. وقتی اسکریپت رو این قرار دادیم شکلش این شکلی هست. میتونیم با ادیت باتام بیان و مثلا توی تولیپ نشون بدیم که وقتی میریم روش چه چیزی به ما نشون بده. مثلا میتونیم بگیم کامرا، میتونیم هم کامرا باشه. میتونیم بگیم که میتونه به چه شکلی نمایش داده باشه، یا اینکه بیایم بگیم که مثلا شکلش بود که از این شکل باشه. من یکم ببرمش جلوتر. خب چیزی نداره. شکل مختلف هست که با هر کدوم از اونها میتونیم یه آیکون انتخاب بکنیم براش. اما میتونیم بیایم اینجا بگیم که فقط یک اسم باشه، مثلا کم هل. اوکی، اسمش به عنوان کم هل شناخته میشه. میتونیم اینجا قرارش بدیم. حالا این ابزاری هم که آوردم چه استفاده میتونیم ازش بکنیم توی صحنه کامرا که هستیم؟ اگر من این اسکریپت رو فعال بکنم
می‌بینید که یه سری شکل‌هایی به ما میده. من اگر اینجا این شکل فعال بکنم خب شکل بهتری به ما میده. هر کدوم از اینها نشونگر یک تنظیمات هستن توی عکس برداری شما. خط رو اگر ببینید تنظیمات رو به ما نشون میده که به چه شکل میتونیم دوربینمون رو و تنظیمات طلایی روی دوربینمون رو داشته باشیم. مثلا اگر من بیام روی این یکی کلیک بکنم رو باید خاموش کنم. وقتی روش کلیک میکنید اگر میخواید یه تنظیم دیگر ببینید باید خاموشش کنید. خب این تنظیم ستایی رو داره به ما نشون میده، 3x3 یا ضبطری. تنظیمات مختلفی که شما میتونید با سرچ کردن ببینید که تنظیمات طلایی که توی عکاسی هم استفاده میشه چیا هستن تا ازشون استفاده بکنید. خب من فعلا رو میبندم. خب بعد از اینکه دوربین رو تنظیم کردیم، نورامون هم تنظیم کردیم، میریم سراغ یک متریال دهی اولیه. ما نور شب رو نور روز رو روشن میکنیم، نور شب رو هم خاموش میکنیم و اگر آلت و بی رو با هم بزنیم بیوپورت بک‌گراندمون میاد و میتونیم اینجا تنظیم بکنیم که روی چی باشه. اگر فایل رو تنظیم کرده باشیم روی فایل میاد، یا اینکه میزنیم روی environment و اوکی میکنیم. راه ساده ترش هم اینه که 8 رو بزنیم و همینجا تیک یوز مپ رو بزنیم تا از همون اسکایلایتی که قبلا استفاده میکردیم استفاده کنیم و دوربینمون رو هم روی فیزیکال کامرا میذاریم تا تصویر اصلیمون بیاد. و علاوه اینکه این پرده که مربوط به نور شب رو اقل آن هایدار رو میزنیم تا پرده های قبلیمون بیاد و بعد پرده جدیدمون رو انتخاب میکنیم و هاید سلکشن تا همون حالت قبلیمون رو داشته باشیم. یک امتحانم بکنیم که صحنه به چه شکل هست. فکر میکنم نورهای کوچیکمون رو خاموش نکردیم. خب من میذارم روی فیزیکال کامرا و میرم سراغ نورهای کوچیکی که توی صحنه گذاشتم و اونها رو خاموش میکنم. نورهای صحنه هم که خاموش شد، هم اکسپوژرمون زیاد هست. اکسپوژرمون رو از قسمت رندرینگ کمتر چه میکنیم و صحنه رو از روی حالت اوورراید برداریم. من الان یکی یکی شروع میکنم، متریال میدم منتها نه به صورت حرفه‌ای، به صورت ساده تا کم با متریال ها آشنا بشیم و بعد سراغ متریال سازی حرفه‌ای کار میریم. نقطه ام رو میزنم. خب همینه که اینجا هست و گلسی که به پنجرمون دادیم ما رفلکشن بهش دادیم و رفرکشنش هم رو 1 گذاشتیم. رفلکشن هم یکم بهش میدیم، یعنی بازتاب نور هم بهش میدیم یه فرزن 6 دهم تا میزن رفل هم داشته باشه. از اون طرف هم رفرکت هم یکم کمتر میکنم. از چقدر این رفرکشن رو کمتر کنیم شیشمون مات‌تر میشه. بزنیمش روی 9 یا 95. قاعدتا
صحنمون تیره تر خواهد شد. خیلی میکنم که بیشترم راه داره. 98. حتی میتونیم یکم رنگ بدیم بهش. مثلا اگر رنگ آبی روشن بذاریم، این همون رنگ رو توی صحنه داریم میبینیم، چون نور داره از اون رنگ آبی رد میشه. یعنی کلا من رفلکت رو بیام و صفر کنم، میبینید که هیچ نوری توی صحنه نخواهیم داشت. 98. ما این بار میایم و از قسمت رندر ستاپ این رو هم مثلا روی اسکال کامرا در قسمت سن این تیک امتیاز اوورراید رو برمیدارم، چون میخوام صحنمو متریال برم. میام و حال رو میزنم یا روی جیومتری میذارم و همه جیومتری رو انتخاب میکنم. انتخاب این شیشه رو باید ازش کم بکنم. قسمت پرسپکتیو با آلت این شیشه ها رو کم میکنم و باقی اونها رو همین اوورراید متریال میکنم. الان یه امتحان میکنم ببینم که این اتفاقی که باید بیفتاد. من همه متریال ها رو متریال اوورراید گذاشتم تا یکی یکی اونها رو بیام و متریال روی لفت بذارم و وای فریم میتونم از این چوبا شروع بکنم. اینها رو انتخاب میکنم، این رو میزنم و اسمش رو میذارم فایر تا بدونم که کدوم هست. خب یه دیفیوز فقط بهش میدم. این شکل کنار رنگ دیفیوز رو انتخاب میکنم. یه مپ کرونا بیت مپ تکسچر و وود رو انتخاب میکنم و اون رو اعمال میکنم به اونها. من توی تصویرم ببینم که متریال رو به خودش گرفته. یکم هم میرم توی پرنت تا یکم هم رفله خیلی کوچیکی در حد مثلا 1/10. حالا هیزم هستن رفله زیادی هم قاعدتا ندارن، حتی کمتر هم میتونیم بهشون بدیم، مثلا 500 بهشون بدیم و جلسه مثلا که باید کمتر بشه تا شفافیتش بیاد و مات تر بنظر. متریال بعدی که میدم فرزن پرده رو میام و اعمال میکنم به پرده و رنگش رو عوض میکنم. یادم نیست تو رفرنس چی بود. توی رفرنس هم که میبینی پرده ها سفید رنگ هستن. این همین رنگ سفید رو تو دیفیوز بهشون بدیم و ترانسلوسنسی روی 500 یکم نوردهیشون رو داشته باشم، نور ازشون رد بشه کمی و که نور صحنه رو هم خب یکم بیشتر کردن. شاید دلن ترانسلوسنسیشون
رنگش هم حالا سفید یکم تیره تر باشه. اگر هم میخواید رنگ بهشون بدید که میتونید مثلا هر رنگی که دوست دارید بهشون بدید و نوجه هایی که پرده بیشتر هست رنگ رو بهتر بدید. همون رنگ سفید همونطور که توی رفرنس هم بود همون رنگ سفید رو بهشون بدید. یکم پررنگ ترش میکنم تا مشخص باشه و میتونیم رفلکشن هم بهشون بدیم کمی که رفلکشن هم حد 1/10 اگر پارچه پلاستیکی باشه قطعا یکم رفلکشن یکم رفلکشن خواهد داشت. اپاسیتیش هم میتونیم یکم کمتر بکنیم با رنگ یکم تیره ترش بکنیم نمید که چقدر تیره تر بشه منفذ بینش بیشتر میشه و رنگ بیشتری رو از خودش رو میده. ولی خب حالا ما شروع کنیم. اگر اینجا همین مپ بدید حالت توری مانند به خودش میگیره و میتونید یه مپ خیلی ریز سیاه‌سفید بهش بدید تا حالت توری شکل خودش. بریم سراغ دیوارها. اسمش رو به وال یا دیوار تغییر میدم و مثلا دیوارها رو انتخاب بکنم و این دیوار رو بهش نسبت بدم. اگر بیام رنگ دیوارم رو تغییر بدم مثلا بذارم روی تقریبا آبی، این رنگ آبی خودش رو کل سطح من نشون میده و قاعدتا خب نباید اینطوری باشه. برای دیوارهاتون باید اگر میخواید از دیوار رنگی مخصوصا استفاده بکنید باید از متریال کرونا ری سویچ استفاده کنید. من روی این میزنم و از کرونا ری سویچ متریال استفاده میکنم و اون رو دیسکارد میکنم قبلی رو و وقتی از کرونا ری سویچ استفاده میکنید فقط برای گزینه اولتون یک متریال کرونا MTL بدون رنگ میذارید و برای بقیه از کرونا MTL استفاده میکنید با اون رنگی که مد نظرتون هست توی صحنه روی دیوارها باشه. حالت اینستنس بکنم میکنم روی بقیه. میبینید که رنگ صحنه تغییر نکرد و فقط دیوارها به صورت آبی رنگ دارن دیده میشن و اون رنگ آبی رو ما بیش از حد توی صحنه دیگه نمیبینیم. پس گزینه اولمون یک متریال دیوار هست. هر متریالی که میخواد برای دیوارتون بذارید منتها بدون رنگ خاصی، یعنی رنگش سفید باشه. اگر من این رنگ رو تغییر بدم هر رنگی باشه اون توی صحنه اعمال میشه و بقیه جاهای صحنه اون رنگ رو میبینن. اما اگر سفید رنگ باشه دیگه اون رو تاثیرش رو نمیبینم و رنگ دیوارها من روی سه تا متریال دیگه که روی رفلکت و رفرکت و دایرکت ویزیبل هست روی اونها میتونم مشاهده کنم. بقیه متریال ها رو در جلسه آینده با هم دیگه کار میکنم. امیدوارم که از این جلسه هم لذت برده باشید.